امروز بعد یه سال دوباره اومدی؟ در واقع هیچ پیشرفتی دیده نشد و منم فکر کردم درمان دیگه فایده نداره. فایده اگه دیده نشه درمان رو ول نمی‌کنن، دوباره ادامه میدن. خب شوهرم قبلا علاقه‌ای به بچه نشون نمیداد. منم واسه همین درمان رو قطع کردم، ولی الان دوباره میخوام درمان بشم. ولی الان ازت بچه میخواد؟ چیزی در این مورد نگفته، ولی میدونم دلش بچه میخواد. خوب شد به موقع رسیدم وگرنه فشارت میافتاد از بس بالا آوردی. واسه همین میگم بهش بگو یه چند وقتی بیا پیش من. وقتی بهش بگی در مورد ازدواج و در مورد بچه نمیتونی تو روش نگاه کنی. واسه چند روز از جلوی چشش دور بمون. حالا بذار دکتر ببرمت چکاپ بشی، بعدنم میتونیم حرف بزنیم دیگه. تو این دکتر رو میشناسی؟ نه شخصا نمیشناسم، ولی چند باری آزرا در مورد این بیمارستان و دکتراش تعریف کرده بود. هر از گاهی میاد اینجا خودش رو چکاپ میکنه. واو، سرنوشت منو ببین. عشق آزرا، شوهر آزرا و الانم بیمارستان آزرا. آزمایش جدیدو که انجام میدم، ولی لطفاً به هم بگید طبق آزمایش‌های قبلی میتونم مادر بشم. آره چرا که نه؟ بیمارای دیگه هم دقیقاً همینجوری بودن. اول شما آزمایش رو انجام بدین، بعد درمان رو شروع میکنیم. میدونین دکتر، برادر شوهر و خواهر شوهرم که ازدواج کردن اونا همشون بچه دارن، فقط من ندارم. شما چرا نگران میشین؟ به خدا اعتماد داشته باشین. گاهی حکمت خدا دیر اتفاق میفته. و آره، برای شوهرتونم آزمایش جدید نوشتم، باید انجام بدن، مهمه. حتما.